با سلام خدمت بینندگان گرامی تلویزیون شورای گذار، در فرصتی دیگر در برنامه میزگرد هفته خدمت شما هستیم با دو تا از اعضای شورای مدیریت گذار، آقای فیروزیان و آقای رستمی. در روزهای گذشته مهمترین حادثه‌ای که نه تنها کشور ما بلکه در تمام دنیا در حقیقت افکار عمومی، رسانه‌ها و دولت‌ها رو به خودش مشغول کرد، مسئله سقوط بالگرد آقای ابراهیم رئیسی، رئیس جمهور فعلی کشور ایران بود. سه روز پیش در نیمروز 38 اردیبهشت ایشون برای افتتاح صدی در آذربایجان شرقی رفته بودند، در راه بازگشت به همراه امام جمعه تبریز، استاندار آذربایجان شرقی و وزیر امور خارجه کشور آقای عبداللهیان و چند نفر دیگه بالگرد اینا سقوط کرد و همه جان سپردن. البته 17 ساعت طول کشید تا روز بعد جنازه ها رو تونستن پیدا بکنن و به هر حال باقی قضایه که همه دوستان در جریان هستن. در این گفتگو با دوتا مهمان عزیز به این حادثه و عواقب و به هر حال بازخوردهایی که در سطوح مختلف تا الان در رسانه ها منعکس شده و به اصطلاح جهان و ایران رو و مردم ایران رو و اپوزیسیون رو به خودش مشغول کرده میپردازیم. ابتدا من سوال شروع میکنم با آقای فیروزیان. اتفاقا جناب فیروزیان، میخوام از شما بپرسم این حادثه چه تأثیری بر ساختار قدرت ایران داره؟ ما میدونیم که خود جمهوری اسلامی در حال حاضر با ابربحرانهای متعددی در حقیقت روبروست، ولی از زمانی که آقای رئیسی اومده سر کار، پروسه خالصسازی حکومت یا یک دستسازی آن همچنان پیش رفته. در انتخابات ریاست جمهوری هم دیدیم و به هر حال یک دولت یک دست که مجلسش هم داشت یک دست میشد، کاملا در راستای به اصطلاح اهداف آقای خامنه ای ولی فقیه داشت پیش میرفت. از بین رفتن آقای رئیسی در این ساختار چه تغییر ایجاد خواهد کرد؟ چه عواقبی خواهد داشت؟ و شما نگاهتون به این قضیه چیه؟ در خدمت شما هستیم. تقاضا میکنم سلام میگم به شما و مهمان عزیزتون جناب رستمی و به هموطنان عزیز بینندگان. ببینید، بذارید از اینجا شروع کنم که خالص‌سازی. خب رژیم بارها سعی کردش که روند خالص‌سازی رو در سیاست ایران دنبال بکنه تا بتونه منویات خودش رو پیش ببره، ولی واقعیت هم اینه که هیچوقت موفق نبود. یک باری زمان ناطق به هر حال میخواست ناطق رو بیاره، ولی خب ملت دست رد به رهبری زد و نتونست. بعد هم که حالا من خیلی سریع بگم، تو زمان احمدی نژاد خب یک خالص سازی کردن، میگفتن اصلا این دولت امام زمانیه و بنا بودش که کشور رو ببره به سمت جایی که زمینه ظهور فراهم بشه، و دیدیم که احمدی نژاد در عین اینکه همه باهاش بودن و خود آقای خامنه ای هم گفت نظر ایشون به من خیلی نزدیکه، در نهایت لگد زد و خالص سازی به نتیجه نرسید بلکه بحران ایجاد شد. بعد هم که خب سعی کردن آقای هاشمی رو از صحنه خارج کنن، خب روحانی وارد میدان شد ناخواسته یا خواسته. آقای رئیسی رو هم که وارد کردن که کاملا مطیع رهبری بود و سعی کردن روند رو خالص شکل بدن، باز در این چند سال دیدیم که سیستم نتونستش با همدیگه کار بکنه، یعنی تعارضات در بطن سیستم بین پایدارچی‌ها، شانا و جریانات همچنان بیشتر و بیشتر شد و این تعارض ما در چند وقت گذشته تو انتخابات مجلس گذشته شورا و اینها دیدیم و ناچار باز دوباره شدن از حذف. اینی که من تصور نمی کنم که خالص سازی جواب داده باشه و شاید آقای خامنه‌ای هم کم کم داره به این نتیجه میرسه که این فایده‌ای نداره.
اما اینکه به هر حال این یک حادثه بوده یا توطئه، خب فکتی نیست. نمیخوام به این موضوع بپردازم. شواهد و اماراتی هستش که بوی توطئه ازش میاد، ولی وقتی آدم میاد به شرایط فعلی نگاه میکنه میبینی که شاید یک چنین کاری، یعنی چنین امری شاید چندان هم حسابگرانه نمیبود، یعنی شاید واقعا عزمی نبوده. اگر هم بوده من بعید میدونم که در سطح هرم حاکمیت بوده باشه. شاید لایه های به حال پایین حاکمیت ورود کردن و یک کار ناشیانه رو انجام دادن. تصور نمی کنم که این بوده باشه. من تصور می کنم که سیستم همچنان با تعارضات بنیادی پیش خواهد رفت. اگر هم نتونه خالص روند همین شکل میمونه، همونطور که خامنه‌ای هم تو صحبتش اشاره کرد که اختلال ایجاد نمیشه، به نظر من هم وقت نیست برای اینکه مبارزه قدرت و تعارض ایجاد، یعنی باطی و قدرت به این شکل ایجاد مشکل بکنه. وقتی به این وضعیت ندارن زمان خیلی کوتاهه و همین که شرایط مملکت ایجاد نمیکنه خود آقای خامنه‌ای پیشش رو به نظر من نمیخواد. اینی که من تصور میکنم همین ساختار و همین شکل ادامه پیدا میکنه. حالا احتمال داره با دو گزینه‌ای که شاید مطرح‌تر باشن، آقای مخبر و قالیباف. من تصور می‌کنم شاید آقای مخبر در این شرایط شانس بیشتری رو داشته باشه، هرچند که آلودگی‌هایی هم براش هست، ولی به همین شکل این ساختار ادامه پیدا می‌کنه. اما تعارض در بطن حلقه‌های منتسب به نظام میمونه. ببینید ما دیگه از اون دوره اصلاح طلب اصولگرا گذر کردیم، از دوره اصولگرا اعتدالی هم گذر کردیم، الان وارد تعارضاتی در بدنه ذوب ولایت شده، در بدنه اصولگرایی سنتی صرف شده، که حالا شاید اسمش رو بزنن اصولگرایان افراطی و اصولگرایان کمتر افراطی. این تعارض خواهد بود و من فکر نمی کنم نظام بتونه این تعارض رو مدیریت بکنه، ولی در حال حاضر شاید در این چند ماه ایجاب میکنه که نیروها و حال با هم یک قدری تحمل بکنن، اگر تحمل نمیتونن بکنن هم دیگر رو تحمل بکنن و آقای خامنه‌ای مدیریت میکنه و همین روال پیش میره. شاید تغییراتی در کابینه اتفاق بیفته، نمیدونم، و ولی در نهایت این تعارض خواهد بود و به بنبست خواهد رسید. دیروز زود، شاید حتی بگم دیروز زود هم نداره، ما در این پروسه هستیم، در این چشمانداز هستیم و اینکه باید همه منتظرن یک تحول بزرگی اتفاق بیفته که بعید میدونم این تحول بزرگ از بدنه رژیم بخواد اتفاق بیفته. من در خدمتم اگر موضوع دیگه ای باشه که بخواید. من ممنون از شما. برها شما معتقد هستید که همونطوری که ولی فقیه گفته که آب از آب تکو نخواهد خورد و حکومت جمهوری اسلامی کارش رو پیش میبره، ولی خودتون هم در حقیقت الان تایید کردید که تعارضات در اون حکومت میمونه. به هر صورت من از آقای اشکان رستمی میخوام بپرسم، این مرگ آقای رئیسی یک ضربه‌ای به خامنه‌ای و موجب تشکیل بی‌ثباتی داخلی در بلوک قدرتی که خود همین جماعت هستن خواهد شد یا نه؟ نظر شما چیه و نگاهتون به کل حادثه چجوری آقای رستمی؟ شما صداتون نمیاد. بله بله بله. درود بر شما جان شهدای گرامی، درود بر شما جان فیروزیان گرامی. تشکر میکنم از اینکه دوباره من دعوت کردید در این برنامه. ببینین، خب مرگ آقای رئیسی، الان کشته شدن آقای رئیسی، مشخصا همونطوری که جان فیروزیان هم فرمودن، مشخصه که یک جنگ داخلی قدرت هست و حالا من فکر میکنم که بیشتر شاید این جنگ در مورد جانشینی خود آقای خامنه‌ای بوده باشه، همونطوری که در انتخابات در واقع مجلس که برگزار شد، آقای خامنه‌ای وظیفه انتخاب این کاندیده ها و رد صلاحیت اونا رو به پسرش سپرد، به مجتبی سپرد، تا شاید یه مقداری بتونه تا حدی قدرت رو در واقع به اون پاس بده. اینجا هم دوباره همین اتفاق افتاد. مجتبی خامنه‌ای شاید احساس میکنه که نیاز داره که کمی دور اطراف پدرش و اونایی که تو قدرت هستن رو پاکسازی کنه تا بتونه خیلی راحت تر به اون چیزی که میخواد برسه. این معمولا حتی خاصیت دیکتاتوری ها هم هست به شکل کلی. معمولا دیکتاتور ها همیشه
یه در واقع این پالس میکنن، یعنی در درون خودشون ذوب میشن، اونقدر حلقه ها رو کوچیک میکنن که دیگه کسی در حد برای اعتماد کردن نمیمونه. یعنی من حتی تعجب نمیکنم اگه مجتبی خامنه ای 2 ماه دیگه حتی سر پدرش هم زیر آب کنه، این اصلا عجیب نیست برای من. و خب مشخصا بله چند دستگی ها هست، من فکر میکنم که مجتبی خامنه ای و شاید حتی خود آقای خامنه ای دنبال این هست که این چند دستگی ها رو یه جوری از بین ببره و همه رو یک دست روی فکر کنه روی جانشینی مجتبی برای خودش. حالا این که این یک دستی به چه قیمتی انجام میشه، چه افرادی حذف میشن، یه چیزی که باید فکر میکنم صبر کنیم و نگاه کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. من فکر میکنم که در آینده احتمالاً یه تعدادی از حتی شاید سرداران سپاه، از اینایی که به حال تو سپاه منصب دارن رو حذف کنن، به دلیل اینکه خب اینا کسایی بودن که یا طرف رئیسی ان یا کمتر طرف مشتبه خامنه ای هستن و این اتفاقایی که قطعا خواهد افتاد من فکر میکنم. ولی چند دستگی خیلی مشخص هستن تو جمهوری اسلامی. تشدید در حقیقت بی سپاتی در اون بلوک قدرت بیشتر خواهد شد با توجه به این مسئله که شما گفتید. جمهوری اسلامی تمام جناهای مختلف، چهرهای شاخصی اینها رو در این دوره از بین برده، آنقدر حذف کرده که به قول اصطلاح جامعه شناسان رژیم به درجه خاصی از تکینگی رسیده که آدمی ندارن. همین الان دچار قحط و رجاع شده جمهوری اسلامی و این مسئله رو باید دید که واقعا رژیم چه کار میکنه. به نظر شما آقای فیروزیان، به نظر شما در این شرایط کاندیداهایی که الان خیلی اسم برده میشن، آقای جلیلی، قالیباف و اخیراً هم بر صورت قالیباف که رئیس مجلس مشخص در حقیقت در کدام جناح قرار میگیره، آقای جلیلی هم که به حال از همین فعالین جبهه پایداری و تیم آقای رئیسی بودن و بعدش هم الان کاندیداهایی اسم آورده میشه از آقای رضایی و غیره، آیا به نظر شما اگر این کاندیداها بیان سر کار، همون حرفی که شما در اول جلسه خودتون گفتید، چه تغییری در این وضعیت اتفاق افتاد؟ دارادسته همون حزب اللهی ها یا به هر حال امام زمانی ها که آقای رئیسی در حقیقت نماد سیاسی اونها بود، ریاست جمهوری بود، تغییر خواهد کرد، به هم خواهد ریخت؟ آیا حکومت مجبور میشه که نوع دیگری از سیاست رو ادامه بده یا به هر حال همین کورس رو پیش خواهد رفت؟ یعنی کورسی که در حقیقت بی توجه به خواسته مردم، کورسی که در حقیقت دشمنی با جهان، دشمنی با اسرائیل، بعد حمایت از نیروهای نیابتی و اساساً کورسی که به براندازی خودش کمک میکنه. شما فکر میکنید هر کسی دیگه بیا سر کار از این کاندیداها یا کاندیدای دیگه همین راه خواهد پیش خواهد؟ خب ببینید، در راستای صحبت دوست عزیزم اشکان آقای رستمی، من با ایشون موافقم. ببینید، نزاع قدرت الان در درون رژیم حالا اگر به پیکش نرسیده باشه دیگه در آستانه رسیدن به پیکش. این نزاع اجتناب ناپذیره، این حذف اجتناب ناپذیره، حتی شاید بشه گفت این کودتای نرم سیاسی اجتناب ناپذیره. اما در حال حاضر ما در یک پروسه بسیار کوتاه مدت با زیر زمانی که داریم، من به نظرم میاد آقای خامنه ای این دوره رو مدیریت میکنه و در نظر داشته باشید که به هر یک از این نیروهای باقی مونده در به حال حاشیه بیت وقتی نگاه میکنیم، همه آلودن، همه جور آلودگی رو دارن. ملت دیگه اینا رو کاملا میشناسه. آلودگی های قالیباف خب بر همه به اصطلاح روشن و مبرهنه. آلودگی آقای مخبر یا اگر نیروهای دیگه رو هم در نظر بگیریم مثل زاکانی یا تندروی های افرادی مثل جلیلی و اینها، من استنباطم اینه که آقای خامنه ای، ببینید، پیچیدگی های جامعه ایران اونقدر پیچیده است و اونقدر گاهی اوقات به روزه که شاید پیشبینی کار اصلا درستی نیست و نمیشه کرد، ولی با شواهدی که میاد من احساس میکنم آقای خامنه ای اقبال زیبا توجه به اینکه میخواد پسیفایی کنه شرایط کشور، چون دیگه جا نداره کشور بیشتر از این، ساختار بیشتر از این وارد منازعات بین المللی بشه. خب تعاملات و گفتگوهایی رو میبینیم که اونها پس پرده دارن با آمریکایی‌ها. من احساسم اینه که آقای خامنه ای چراغ سبز و به هر حال اقبالی نشون نمیده به اون جریان رادیکال پایدارچی. خود آقای رئیسی هم در واقع این اواخر دیگه چندان به اصطلاح نزدیک به اونها نبود، بیشتر ملیجه رهبری بوده.
من احساسم اینه که آقای خامنه ای طبیعی که اون بحث اعتدالیون و اصلاح طلبها و اینا که اصلا کلا از دور خارجن و من تعجب میکنم وقتی بعضی صحبت های آقای خاتمی اینا رو گوش میکنم، نمیدونم واقعا چه دلیلی داره اینا یکیشون چه ایشون پیام ها و موازی رو میده. احساس من اینه که آقای خامنه ای میخواد شرایط تقریبا به همین شکل ادامه پیدا کنه در یک کوتاه مدت و تا حدودی هم به نظرم میاد مشتبه رو مدیریت کرده. من نمیخوام بگم بین پدر و پسر اختلافاتی هست، ولی به نظرم مدیریت شده. شاید گزینه بیشتر، من احساسم اینه شاید دو تا گزینه ای که الان احتمال بیشتری برای ریاست جمهوری آینده دارن آقای مخبر باشه با قدری تغییر تحول در کابینه فعلی و البته آقای قالیباف، به شرط این که نمیدونم آقای رهبری به حال اقبالی داره، علاقمندی به حال هست، ایشون هم نزدیک به بیت و به مشتبه هست. پروسه جانشینی رهبری هم من اون رو آقای خامنه‌ای رو گرفتار یک تناقض می‌بینم. از یک طرف نمیخواد روی کردی رو دنبال بکنه که موروثی بشه و این طوری مطرح بشه، از اون طرف هم خب نگران بیت خودش هست، نگران این که بعدا سیاست ایشون چه شکلی پیش میرفت. شاید این ماجرا امروز کاندیداها و گزینه‌هایی که هستن مثل آقای عرافی، حالا آقای بوشهری، اینا شاید واقعا محلی از اعراب نداشته باشن و در نهایت بعد از فوت یا به هر حال مسئله‌ای که برای آقای خامنه‌ای پیش میاد قوم به این نتیجه برسن که باید روی مشتبه برای حفظ اصل نظام و اون مجموعه خودشون کنار بود. در رابطه با سیاست‌های کلی رژیم، این رژیم سیاست‌های کلی جزء ذاتش از ذاتی لا یتغییر، این اصلا تغییری نخواهد کرد. به نظر من نوع تقابل شاید قدری بالا پایین بشه، عوض بشه، ولی تقابلش با تقابل ایدئولوژیک و البته تقابل گاهن استراتژیک ادامه خواهد داشت. تعاملاتی که حالا شاید با دولت فعلی آمریکا داشته باشن به نظر من در نهایت به اینجا کشیده نخواهد شد. ساختار این رژیم ساختاری نیست که بتونه تعادل پیدا کنه و شکل منطقی پیدا کنه و نهایت همه این ماجراها ما رو میبره به سمت رژیم چینج، یعنی رژیم چینجی که از بدنه جامعه ما اتفاق خواهد افتاد، از جامعه مدنی ما، از میون اپوزیسیون و فعالین ما. این رژیم کشور رو به همین شکل در قهقرا نگاه خواهد داشت، شاید در یک زمانهایی مثلا فروکش بکنه قدری اون فتیله تعارض رو بکشه پایین، ولی ذاتش تعارض میره به سمت تعارض. این رژیم با اسرائیل سر سازگاری نداره، این رژیم نگاهش با کشورهای همسایه نگاه دیدیم با پاکستانیا چیکار کرده، با آذربایجان مشکل داره، با عراق مشکل داره. یعنی تحت هیچ شرایطی من زمینه ای رو واقعا نمیبینم که این رژیم بخواد یا بتونه شخصیت خودش عوض کنه، هویت خودش عوض کنه، مرام خودش عوض کنه و با دنیا و با مردم یه تعاملی رو برگزار کنه. ملت هم که گذشت از این رژیم. از این نقطه نظر من پروسه سقوط رژیم رو در یک فرایند به هر حال، حالا امیدوارم چندان طول نکشه، در یک فرایند انقلابی من بسیار در چشمانداز میبینم و بهش امیدوارم، چون بودن این رژیم جامعه رو به فروپاشی ملی میکشونه و تمام مسائل دیگه‌ای که تو جامعه ما هست رو تشدید میکنه و ایران رو واقعا با یک بحران‌های بسیار بزرگ روبرو خواهد کرد که شاید هیچ وقت دیگه ما نتونیم اونها رو جبران کنیم. ما در تاریخ خودمون اشتباهات سران و رژیم‌های دیکتاتوری رو دیدیم. بون میپردازیم جناب فیروزیان، بون میپردازیم. بذارید اون مسئله رو من برمیگردم خدمتتون که به اصطلاح اگر قرار باشه اتفاقی بیفته، چون مسئله در جمهوری اسلامی جمهوری در حقیقت بحران و مشکله، همه اینا درسته و به اونجا میپردازیم. بذارید روی این مسئله متمرکز بشیم، من برم خدمت آقای فیروزیان و بعد برمیگردم با شما ادامه میدم ادامه صحبتاتون رو. ببینید خامنه ای به هر حال در سن 85 سالگی مجبور دوباره یک جمهوری دیگه انتخاب کنه. جناب رستمی، آقای فیروزیان به دو فاکتور اشاره میکنن، یکی مسئله جانشینیه که تو صحبت‌هاش هم شما اشاره کردید. یه جوری صحبت میشه که انگار به اصطلاح نظرات در لابلای سطور اینجوری دیده میشه که در حقیقت گویا رئیسی مانعی بوده بر سر راه در حقیقت جانشینی مشتبه خامنه‌ای و به همین خاطر گویا در حقیقت از بین رفتن ایشون
بر اثر چنین معادله‌ای که در درون بلوک قدرت دیده میشه اتفاق افتاده. نظر شما رو در این رابطه میخواستم بدونم. و بعدش هم یک نکته دیگری که حتما در ادامه صحبتاتون باید بهش بپردازید اینی که در مورد رابطه با غرب الان به اصطلاح ایشون مطرح میکنن که به جمهوری اسلامی سیاست های کلی تغییر نخواهد کرد، در صورتی که ما میدونیم شدیداً جمهوری اسلامی در حقیقت به پول احتیاج داره و مذاکراتی هم اخیراً در عمان اتفاق افتاده. جمهوری اسلامی بدون داشتن پول عملا نمیتونه و مسئلهش این نیست که بخواد سیاست استراتژیک با جمهوری اسلامی با آمریکا داشته باشه، ولی محتاج است که بتونه در حقیقت تعاملی رو واقعا برای به دست آوردن پولاش داشته باشه. شما نظرتون چیه؟ بله ببینید، خب اینکه آقای رئیسی تا یه حدی به هر حال شاید صد راه جایگزینی مجتبی به جای آقای خامنه ای بودن، من فکر میکنم که یه مسئله است که وجود داشته. دلیلش همین است که به هر حال حتما یک عده‌ای دقیقاً به همون به دلیل همون چند دستگی هایی که هم شما هم جناب فیروزیان فرمودین در داخل خود حتی جبهه در واقع کانسرواتورا مشخصاً این باعث میشه که این چند دستگی ها نیاز پیدا کنه جمهوری اسلامی. حالا شاید نه خود شخص آقای خامنه ای، من فکر میکنم شاید اصلا نقشه در واقع از بین بردن رئیسی کار مستقیم خود خامنه ای نبوده، بلکه کار مستقیم مجتبی بوده. یعنی با توجه به خب اون طرفدارانی که در سپاه در حالا وزارت اطلاعات داره مجتبی، من فکر میکنم که مستقیما شاید اصلا کار ایشون بوده برای اینکه کار خودش رو راحت تر بکنه. حتما و قطعا با تایید پدرش بوده این موضوع، در این شکی نیست، ولی در این که خب آقای رئیسی شاید تنها مانع بزرگ برای جانشینی مجتبی بعد از آقای خامنه‌ای بوده، من فکر نمی‌کنم شکی باشه، با توجه خب کس دیگه هم نبوده همونطور که صحبتایی که شد. من فکر نمی‌کنم هیچ گزینه دیگه روی میز می‌بوده غیر از آقای رئیسی. در مورد خب روابط با غرب یه نکته‌ای که هست اینه که حالا چه این کشته شدن آقای امیر عبداللهیان در کنار آقای رئیسی اتفاقی بوده یا در واقع اتفاقی که نه، منظورم اینه که یعنی در واقع اون چیزی بوده که بخواهد به خاطر اینکه آقای امیر عبداللهیان همراه آقای رئیسی بوده و در واقع قصد کشتن ایشون نبوده باشه، یا چه واقعا اصلا هدف کشتن ایشون هم بوده. خب آقای باقری کنی که در حال حاضر جایگزین آقای امیر عبداللهیان شده متخصص اصلا مذاکره با غرب هست، یعنی شما در پرونده دیپلم در سابقه دیپلماتیک ایشون که برید نگاه بکنید تمام تمرکز سابقه دیپلماتیکش روی غرب و شما روی اروپا و شمال آمریکا شمالی و شمال اروپا بوده مشخصا. و من فکر البته در این حال خب ایشون ضعف‌هایی در مورد ارتباط با کشورهای همسایه ایران داره، یعنی کشورهای در واقع خاورمیانه، اما مشخصا خب به خاطر سالهای سال این که شما مذاکره کننده ارشد بوده در واقع بحث برجام و مذاکرات هسته‌ای، مسئول در واقع دفتر اروپای مرکزی و آمریکا شمالی وزارت امور خارجه بوده، مشخص میکنه که تا حدودی جایگزینی ایشون شاید خیلی اتفاقی هم نباشه. این که چه کسی جایگزین آقای رئیسی میشه، حالا غیر از آقای مخبر که الان بر اساس قانون اساسی جمهوری اسلامی جایگزین ایشون شده، من فکر می‌کنم حتی آقای جلیلی هم احتمالش هست که این جایگزینی رو در واقع خیلی راحت آقای خامنه ایشون رو جایگزین آقای رئیسی بکنه با توجه به اینکه ایشون هم اون سابقه مذاکرات رو داشته. بحث این هستش که آیا اصلا غرب می‌خواد با جمهوری اسلامی مذاکره بکنه یا نه. من فکر میکنم که درسته که غرب حالا توی این یکی دو روزه حتی تسلیت هم گفتن برای کشته شدن آقای رئیسی و چیزهای دیگه، ولی غرب نمیتونه به خاطر حداقل حفظ چهره خودش هم که شده، اون ماسک خودش هم که شده، نمیتونه با جمهوری اسلامی دوباره پای میز مذاکره بنشینه. به اضافه این که خب مسئله اصلا فقط خود جمهوری اسلامی و در واقع حقوق بشر چیزی که برای ما ایرانی‌ها مهم هست، این شاید خیلی در درجه دوم سوم باشه برای غربی‌ها. مسئله اصلی غرب با جمهوری اسلامی اینه که در واقع به روسیه کمک می‌کنه در جنگ با اوکراین در درجه اول، و در درجه دوم این که خب برای اسرائیل خطر نظامی از جمهوری اسلامی. یعنی این دو مورد بیشتر از مواردی که برای مردم ایران ضرر داره و موارد در واقع انسان دوستانش برای غرب مهمه. رو همین حساب من بعید میدونم که غرب حاضر باشه تو این شرایط با جمهوری اسلامی مذاکره مستقیم بکنه. و در این حال خب جمهوری اسلامی طبیعتا هم طور که شما فرمودین جناب شهدایی
مشخصه که جمهوری اسلامی دنبال پول هست. حالا اینکه این پول رو شاید اگه نتونه از طریق غرب به دست بیاره، از طریق چین یا روسیه بتونه یه جوری به دست بیاره، همونطور که تا امروز هم خب داره نفت میفروشه به در واقع چین و روسیه. یعنی بحث بسیار مهمیه، این پارادوکسی که در غرب نسبت به مرگ رئیسی ما شاهد بودیم و بعدش هم در مورد مذاکرات برمیگردم خدمتتون. این سوال این مبحث رو با شما ادامه میدم، ولی اجازه بدید آقای فیروزیان در مورد قسمت پایان صحبتاشون بپرسم. جناب فیروزیان، شما به هر حال سرنگونی رو یا به هر حال ریزی فروپاشی رو سرنوشت مختوم نظام میدونید. خب اگر چنین اتفاقی بیفته برای اینکه جامعه ایران یعنی یک تلاشی اجتماعی صورت نگیره، یک فروپاشی اجتماعی صورت نگیره، چه کار باید کرد؟ از اپوزیسیون هر زدید توی صحبتاتون، فکر میکنید که اپوزیسیون قادر هست کاری بکنه و اگر هم قرار باشه کاری بکنه چه کار باید بکنه از نظر شما؟ درست. ببینید من در خواسته صحبت دوست عزیزم آقای رستمی، من با ایشون کاملا موافقم که به لحاظ ساختاری و ذاتی اصلا هیچ گونه زمینه تعامل دراز مدت یا ماندگاری بین غرب و ایران، منظورم جمهوری اسلامی، وجود نداره. من بسیار بعید می‌دونم که حتی این دولت فعلی آمریکا هم که خب به هر حال گفته میشه مایل از در میانه روی ورود بکنه، این هم نمیتونه با جمهوری اسلامی به یک درک مشترک و یک به اصطلاح تعامل پایدار نسبتاً پایدار برسه. بارها خب این گفتمان ها شده، این تعاملات شده، بله جمهوری اسلامی پول میخواد گاهن، این یه بازی به هر حال بالا پایین داره، یعنی قدری گاهی وقت کمی کند میکنه گاهی تند میکنه. بلا ساختاری من زمینه‌ای رو نمی‌بینم و این تعامل هم اگر الان هست شاید فقط برای یک دوره کوتاه. خب به هر حال می‌بینیم انتخابات آمریکا تا چند ماه آینده داریم، شرایط ایران هم که وضعیتش روشنه، پس شاید ایجاب می‌کنه که یه تعامل کوتاه مدتی باشه در راستای مساله دو طرف، من اینو احساس دارم. اما راجع به مطلبی که اصلی فرمودید، ببینید من اولا نسبت به اپوزیسیون، خب اگر برگردیم به قبل از انقلاب زن زندگی آزادی، انقلاب شینا، شاید خیلی ها کم کم داشتیم نگران می شدیم که اپوزیسیون اون فعالیت که باید داشته باشه رو نداره، اما الان وقتی نگاه می کنیم خون شینا این تحرک رو در اپوزیسیون، در بدنه جامعه مدنی ما، در میان فعالین سیاسی ما این رو به جوشش آورد و اپوزیسیون تو این مدت کوتاه قدم‌های بسیار بسیار ارزشمند و بزرگی رو در راستای همفکری و همگرایی هم با درون و هم در میون خودش این رو تونستش برداره. دورنمای ناامید کننده‌ای به نظر من نیست، هرچند که جامعه ایران بسیار پیچیده است و اپوزیسیون به نظر من باید خیلی بیشتر از این حرکت‌هایی که کرد کار بکنه و زمینه همگرایی رو با یه سه صدر بیشتر بره به سمت همفکری و همپوشی در فعالیت انقلابی و سیاسی. این کاریه که باید بشه، در غیر این صورت جامعه ما با خطرات بسیار بزرگی روبرو خواهد شد. مردم خستن، بخش بزرگی از مردم کلافن، زندگی ها سخت شد، جامعه ما به لحاظ اجتماعی در آستانه فروپاشیه، ما محیط زیست طبیعی و محیط زیست اجتماعی ما به شدت تخریب شده، اعتبار و آبروی ملی. اینه که من تصور میکنم اپوزیسیون در خارج همین روند باید با قاطعیت و سرعت بیشتری دنبال بکنه. ما اصول بسیار مشخصی داریم که همه ایرانی ها رو اون اصول پایبندند و این اصول بسیار راهگشاست. ما نمادهای ملی داریم که همه ایرانی ها به اون نماد، بخش بزرگی از ایرانی هایی که ایران رو برای ایران میخوان به اون نمادها با هم هم رأی و هم نظر هستن. فکر میکنم چهره های برجسته اپوزیسیون باید قدری فعالتر بشن و من نگاه من بیشتر اینه که نیروهای سیاسی و بدنی اپوزیسیون با هم دارن نزدیک میشن و ولی به دور از اون روند سیاسی سلبریتی که ما بخوایم لحاظ بکنیم، چهره های کلیدی و استخوندار اپوزیسیون اینها باید به هم دیگه نزدیک بشن. ملت این رو میخواد و البته وقتی صحبت از اپوزیسیون میکنم منظور اونم اون اپوزیسیون نظامی که از گستره درون کشور تا بیرون کشور پخش شده،
یعنی ما از طیف های درون کشور فعالینی که در زندان هستند، بیرون هستند و در معذوریت و زحمت هستند، تا اپوزیسیون خارج از کشور که اینها هم به شکل دیگه در زحمت و در دارن فعالیت میکنند، اینا باید پیرامون یک سری اصول کلان با هم دیگه گفتمان بکنن تا اقبال یعنی برسن به اون نقطه. ما باید قدری دیگه بیایم بیرون از گفتمان های طولانی و تئوریک، ببینی واقعا ملت چی میخوان. ما چهره های مقبولی در جامعه اپوزیسیون داریم، چهره هایی داریم که سرمایه های ملی هستن و اینها به نظر من به راحتی میتونن کنار هم اقبال ملت رو به دست بیارن. وقتی اقبال ملت فراهم شد، خب اقبال جهانی هم پشت سرشون خواهد بود و اون موقع دیگه روسیه که رژیم باید کاسه دوزش رو جمع بکنه و بره. من برند به اصطلاح افتادن رژیم و سقوط رژیم رو یک امر محتوم میبینم، چون اصلا به این شکل نمیتونه ادامه پیدا کنه و این که تا الان ادامه پیدا کرد و داره به همین شکل ادامه پیدا میکنه، این از جای شگفتیه و شاید شگفتیش رو باید در این حلقه مفقوده رو باید در همین عدم تعامل بهینه بین مجموعه اپوزیسیون ما ببینیم. در نهایت من خوشبینم، من به روند خوشبینم. روند سیاسی هیچ وقت یک دفعه نیست. اگر بخواد یک دفعه اتفاق بیفته میشه همون 57. این روند باید ادامه پیدا کنه. انقلاب مشروطیت ما هم در یک پروسه نسبتا زمانبر طی شد. ما الان در اون پروسه‌ای هستیم که شاید داریم میریم به سمت اینکه زمینه‌های همگرایی هر چه بیشتر و هر روز بیشتر فراهم میشه و باید هم بشه. من اینطوری نگاه می‌کنم. در رابطه با قضیه جانشینی، من شخصا فکر میکنم همون که گفتم آقای خامنه‌ای در یک گرفتار یک نقیضه به اصطلاح تناقض افتاده، فعلا ترجیح نمیده مشتبه بیاد، ولی به هر حال پس ذهنش من فکر میکنم گزینه دیگه نه ایشون داره و نه احتمالا طایفه زوبه در ولایت و پیرامون ولایت دارن و این تنها گزینه‌ای که الان میتونه باشه و این گزینه بسیار شاید خطرناکتر از گزینه پدرش باشه. ما نباید بذاریم کار به اونجا کشیده بشه که دار مدار بر ایشون یا آنارشیسم مطلق باشه. من احساس من تغازانم خواهش بکنم آقای فیروزی جان. بله، مسئولیت صحبت در سر این موضوع اپوزیسیون که شما روش متمرکز شدی تا یه اندازه‌ای و خوشبین هستید، امیدوارم اینجوری بشه، ولی واقعیت قضیه اینه که این اپوزیسیون برای اینکه بتونه در میدان بازی سیاست و معادلات پیچیده‌ای که الان هست بتونه حداقلی از یک برنامه روشن سیاسی و یک اعتبار مشخص سیاسی رو به مردم نشون بده، ما با توجه به شکستهایی که در انقلاب ژینا اتفاق افتاد و خاطره نه چندان مثبتی از اپوزیسیون در ذهن مردم به اصطلاح شکل گرفته، خیلی ساده نخواهد بود این کار. من برمیگردم خدمت آقای اشکان رستمی و در حقیقت اون قسمت پایان صحبتشون رو باهاشون ادامه میدم. ببینید آقای رستمی، بحث بستر این نیستش به هیچ وجه سیاست مناسبات استراتژیک بین ایران و آمریکا یا مستقیم صورت نخواهد گرفت، منتها واقعیت قضیه اینه که آمریکا با توجه به مشکلات دیگه ای که داره مثل جنگ اوکراین و در حقیقت تمام کردن چنین مسائلی یا مسئله غزه و اسرائیل، جمهوری اسلامی رو باید تا یه اندازه بتونه مهار بکنه. معامله‌ای هم کردن در عمان صورت گرفته بین اینها بیشتر برای پیشگیری از گسترش جنگ در غزه بوده پشت درهای بسته ظاهرا و اینکه در حقیقت بشه معادلات جمهوری اسلامی تا اندازه مهار کرد. بحث بستر چگونه چنین در حقیقت مناسباتی هست، نه مناسبات استراتژیک با غرب، هیچ وقت اینو مگه اینکه دیگه به قول دیوانه شده باشه، میدونه که جمهوری اسلامی به عنوان یک رژیم متعارف نمیتونه در چارچوب اساسا جهان معنایی غرب جایی داشته باشه، ولی خب به عنوان یک آدم عامل مزاحم راهی رو که غرب متاسفانه دموکرات‌ها و دولت بایدن تران رفتن این بوده که به این شکل بخوان مهار بکنن جمهوری اسلامی را، اگر نه خب خواست مردم ایران این نبوده. از این رابطه منظورم بود با توجه به این که اولویت آقای بایدن مسئله اوکراینه و برای این قضیه احتیاج به آرامش داره و نمیخواد در خاورمیانه این مسئله بیشتر بشه، به جمهوری اسلامی در حقیقت رو میاره هر دفعه. بارها این کار کردن به این سیاست هم مورد در حقیقت نقد جدی جمهوری خواهان بخشایی از به اصطلاح افکار عمومی ایرانیان و غیره هستند. من این رو مد نظرم بود که خواستم توضیح بدم خدمتتون، در حقیقت اختلاف با نظر شما ندارم، ولی منظور این نوع سیاست و متاسفانه با توجه به شرایطی که خود آمریکا در ارتباط با روسیه با آقای پوتین و چین
درش دست به گریبانه، مجبوره در حقیقت یه پانهی به جمهوری اسلامی بده و طبیعتا جمهوری اسلامی پانهی ازش بگیره. این معادله الان این به اصطلاح بازی موش و گربه مدت‌های مدید به اصطلاح ادامه داره. یه دوره در انقلاب ژینا به برجام معلق شد و الان هم معلق البته هنوز، ولی آمریکا ممکنه اگر بایدن بیاد سر کار بخواد برای معالجه موسوی این کارو بکنه. مسئله پیام رسمی تبریک با آقای رئیسی یا نمیدونم نمونه‌ای از این کارا در این دوران اخیر خیلی خیلی عجیب بود و به چشم میومد. من این نظرم رو گفتم، شما اگر نظری داشته باشید در موردش میتونید به هر حال هم صحبتی و هم کلامی رو بیشتر بکنید. ولی آخرین سوال من در این زمینه اینه که شما فکر میکنید الان انتخابات بعدی جمهوری اسلامی که قاعدتا مطابق قانون اساسی باید در ظرف 2 ماه آینده صورت بگیره به کجا خواهد رسید؟ ما دیدیم در انتخابات مجلس چه مشکلاتی رو جمهوری اسلامی داشت. آیا در حقیقت انتخابات یا انتخاب بعدی رئیس جمهور ایران اساسا جمهوری اسلامی میتونه مردم رو بکشه پای صندوق ها یا دوباره به همون شکست مفتزر رو خواهد شد؟ ببینید آقای رستمی شما ببینید. نه ببینید، در مورد انتخابات که خب شکی در این نیست که مردم دقیقا همون پاسخی رو به جمهوری اسلامی میدن که در انتخابات مجلس و خبرگان دادن. یعنی من فکر میکنم حتی شاید بسیار کمتر از اون چیزی که شاید در مجلس خبرگان رفتن و رأی دادن برن حتی این بارم رأی بدن، با توجه اینکه خب به هزار دلیل مختلف به دلایلی که مجلس میدونین معمولا انتخاباتش حتی روابط فامیلی هم توش تاثیر داره. ممکنه در یک شهر کوچک گدی فقط برای اینکه مثلا پسرعموشون یا برادرشون رفته کاندید شده برن و رأی بدن، در حالی که انتخابات ریاست جمهوری خب اینو نداره. من خیلی بعید میدونم که کسی واقعا بره پای صندوق رأی. چیز مشخصی هست، میگم درصدش هم احتمالا خیلی پایین تر از انتخابات مجلس و خبرگان هست. به اضافه اینکه خب حنای جمهوری اسلامی دیگه رنگی نداره دیگه، برای هیچ کس رنگی نداره و مردم ایران هم به این نتیجه رسیدن که خب هر کسی بیاد سر کار دیگه براشون سودی نداره و نمیتونه چیزی رو تغییر بده. و به اضافه اینکه من فکر می‌کنم مثلا احتمالا قبل از کشته شدن در واقع آقای رئیسی اصلا تصمیمات گرفته شده در مورد جایگزینش. بدون شما آقای فیروزیان، شما اگه صحبت کوتاهی دارید ما به پایان وقت رسیدیم. در ارتباط با سوالی کردم اگه چیزی دارید اضافه کنید بفرمایید. منم موافقم با آقای رستمی. ببینید آقای خامنه‌ای الان سال‌هاست که تعارف رو ملت گذاشته کنار، اصلا براش مهم نیستش که ملت چقدر حضور خواهد داشت یا نداشته باشن. ملت هم خب نشون دادن که دیگه به هیچ شکل حاضر نیستن با این سیستم سر سازگاری ندارن. بعید میدونم ملت حضور داشته باشن. مردم یه جورایی تحریم خواهد کرد این انتخابات رو، یه انتخابات بسیار ضایع و حتی کمتر از یک انتخابات فرمایشی خواهد بود، بسیار کمتر چه بسا از اون انتخابات مجلس حضور خواهند داشت. یعنی در واقع حضوری اونچنانی ما امیدوارم که نباشه و اینطور به نظر میاد. ولی یک انتخابات بسیار مرده و به اصطلاح آرامی برای اونچه که باب دل حاکمیت هست پیش میره و سیستم دست به دست میشه، میشه که حتی دست به دست هم نمیشه. من هیچ چیزی رو تصورم بر اینه، حالا باید دید. بر حال جود بر شما ممنونم به خاطر همتکی و همکلامی و شرکت در برنامه. از شما عزیزان تشکر میکنم با امید این که جمهوری اسلامی در کلیت خودش در حقیقت سقوط بکنه، نه با بالگرد که به دست مردم ایران و در حقیقت تمام این مشکلات و رنجهایی که ملت ایران کشیدند پایان پیدا بکنه. با امید آنچنان روز و با امید پیروزی ملت ایران از شما تشکر میکنم. خیلی خیلی ممنون که شرکت کردید در برنامه ما. دوستان و همراهان عزیز برنامه رد پای سپاه سلام، امیدوارم هر جا که هستین حال دلتون خوب باشه و از گزند و درشتی های روزگار در امان باشید. من میثم مهرانی هستم و با یک قسمت دیگه از این برنامه در خدمت شما هستم. همونطور که در جریان هستید در فصل یک رد پای سپاه هستیم و مشغول معرفی شبه نظامیان برخواسته یا مورد حمایت جمهوری اسلامی هستیم.
بعد از معرفی سپاه قدس به عنوان بازیگردان و صحنه‌گردان اصلی این مزدوران شبه نظامی، رفتیم سراغ سپاه بعد به عنوان اولین گروه شبه نظامی که توسط جمهوری اسلامی در خارج از خاک ایران ساخته شد. بعد از اون به اتفاق به عراق رفتیم و بعد از جنگ آمریکا و حضور آمریکا در عراق رفتیم سراغ هشت شعبی که خودش متشکل از 40 گروه شبه نظامی بود و اون رو معرفی کردیم. اگر برنامه‌های قبلی ما رو ندیدید میتونید به اینستاگرام و یوتیوب شورای گذار مراجعه کنید. تا اینجای کار گروه‌های حرکت النجبا، کتائب حزب الله، اصائب اهل حق رو به شما معرفی کردیم و به صورت مبسوط هم فرماندهانشون رو تبارشناسی کردیم، هم بودجه و در واقع چگونگی عملکرد اونها رو به شما نشون دادیم. امروز رسیدیم به معرفی یک گروه جدید دیگه از هشت شعبی به نام گردانهای سید الشهدا یا کتائب سید الشهدا. همونطور که از اسم این گروه برمیاد، این گروه یک گروه شیعه و زیر مجموعه هشت شعبی هست که سال 2013 برای محافظت از حرمهای امامان شیعه در سراسر جهان و حفظ وحدت عراق و پایان دادن به درگیری‌های فرقه‌ای تشکیل شده. این چیزی هست که خودشون البته میگن. این گروه از دولت اسد در سوریه پشتیبانی میکنه و محور اصلی فعالیت‌هاش در حومه جنوبی دمشق هست و برای حفاظت از حرم زینب کبری، یعنی خواهر امام دوم و سوم شیعیان و دختر امام اول شیعیان، بله تعجب نکنید این گروه در عراق تشکیل شده، اما کارویژش در کجا؟ سوریه. یعنی هر جا حرم هست اینها هم هستن. این هم یک نوع شعار هست برای اینها. همونطور که میدونیم بعضی از گروه های هشت شعبی با فتوای سیستانی شکل گرفتند و بعضی دیگه از قبل وجود داشتن. حالا کتائب سید الشهدا از کدوم دسته بود؟ گردان های حزب الله همزمان با فتوای سیستانی شکل گرفتن. کمی جلوتر که رفتن از این گروه انشقاق های پیدا شد که اسم خودشون رو گذاشتن گردانهای سید الشهدا. گروه‌های دیگه هم بودن ولی امروز با این گروه کار. دبیر کلش هم شد الحاج ابو اعلا، مسئول نظامی اون شد حاج ابو سیف که در عملیاتی در شهر سامرا کشته شد. در اون زمان تعداد اعضای این گروه بین 3,000 تا 4,000 نفر تخمین زده میشد. خلاصه کتائب سید الشهدا نسبت به گروه‌های دیگه هشت شعبی هم تحصیل کرده تر بودن، هم تخصص نظامی داشتن و هم ارتباط تنگاتنگی با ارتش عراق داشتن. اما محل فعالیت این گروه، همونطور که گفتم بیشتر فعالیت اونها در سوریه بود. در شهرهای مختلف سوریه بنا به فراخور و نیاز حضور داشتن، مأموریت انجام میدادن. اما اصلی ترین محلهایی که این گروه درش حضور داشتن استان صلاح الدین عراق، استان دمشق و درعا در سوریه بود. مثلا در یک فقره گروه کتائب سید الشهدا در یک حمله بزرگ استراتژیک در شیخ المسکین رو از دست شورشیان نزدیک به جبهه النصره نجات دادن. یا در آورد. خلاصه ماجرا از این قرار بود که جبهه النصره متحدانش از سال 2014 تا 2015 پایگاه مهم 82 در شمال شرقی استان درعا رو در اختیار خودشون درآورده بودن. در 29 سپتامبر سال 2015 گروه سید الشهدا با پوشش نیروهای روسی، یعنی نیروهای روسی اینها رو پوشش میدادن، موفق شدن بعد از یک سال این پایگاه رو از دست نیروهای جبهه النصره و متحدانش در بیارن. اما فرمانده کتائب حزب الله، کتائب سید الشهدا، فرمانده این گروه حاج ابوالاعلا الولایی بود که اتفاقا ارتباط بسیار بسیار تنگاتنگی با قاسم سلیمانی و جمهوری اسلامی داشت و بارها به ایران سفر کرده. و در حالی که در آمارهای رسمی اومده این گروه در زمان اوج خودش 3,000 تا 4,000 عضو داشته، الولایی در گفتگو به تسنیم اعلام میکنه ما وارد نبرد بسیار بزرگی با داعش شدیم. این نبرد از کمربند بغداد شروع شد و تا مرزهای سوریه با عراق ادامه یافت، تا اینکه تمام اراضی نینوا رو آزاد کردیم و اثری از داعش در اون مناطق باقی نموند. ما در این راه شهدای بسیاری رو تقدیم کردیم، بیش از 10,000 شهید دادیم و 3,000 جانباز و بیش از 30,000 زخمی در این نبرد داشتیم. کلا 3,000 تا 4,000 عضو داشتن. بیش از 5,000 خودروی بمب‌گذاری شده رو منهدم کردیم و بیش از 3,000 تروریست نفوذی رو به هلاکت رسوندیم.
من فکر میکنم منظورش کل نیروهایی بود که در این جنگ حضور داشتن، نه فقط کتایب سید و شهدا. الولایی اگرچه یک چهره عراقی هست و طبیعتاً باید از منافع ملی کشور خودش دفاع کنه، اما میگه پیروزی عراق بر داعش بر سه اصل استوار بود. اول، فتوای تاریخی سید سیستانی که قبلا راجبش صحبت کردیم، در مورد اهمیت این فتوا میتونید به برنامه‌های قبلی رجوع کنید. دوم، گردان‌های مقاومت بودن. این گردان‌های مقاومت به مثابه ستون مهره‌های بدن انسان بودن که گوشت آن را پوشانده بود. یعنی چی؟ نگاه اینها رو به مردم ببینید، عملا داره میگه که اینها مردم در واقع گوشت دم توپ بودن. این همون ایده‌ایه که جمهوری اسلامی در 8 سال مبارزه با عراق انجام داد، یعنی با دیوار گوشتی از جوانای مملکتمون در مقابل ادوات عراقی ها میستاد. سوم، جمهوری اسلامی ایران بود. حمایت ایران که به صورت پلی هوایی برای حمایت و پشتیبانی از مجاهدان صورت گرفت باعث این پیروزی شد. منظورم از جمهوری اسلامی ایران همان سپاه پاسداران و نیروهای حزب الله است. اینجاست که از اعتراف همین جماعت متوجه میشیم که چه هزینه های هنگفت و بی سر و تهی توسط جمهوری اسلامی در عراق شده تا الولایی میگه بدون اونها ما نمیتونستیم پیروز بشیم. همین دخالت های جمهوری اسلامی باعث شد که بعد از سقوط هلیکوپتر رئیسی در عراق و کشورهایی دیگه شیرینی پخش کنن، کشورهایی مثل مثلا سوریه، کشورهایی مثل حتی در بخشهایی از فلسطین، چون میدونن اگر جمهوری اسلامی و قاسم سلیمانی نبود عراق امروز خیلی جلوتر و زودتر از اینها به ساحل آرامش میرسید. خب اینم از معرفی یکی دیگه از گروه های هشت و شعبی به نام کتائب سید و شهدا. همزمان که این برنامه رو ضبط میکنیم، هلیکوپتر ابراهیم رئیسی، یکی از کسانی که در کشتار وحشیانه دهه 60 حضور داشته، سقوط کرده و به همراه وزیر خارجه و استاندار آذربایجان شرقی و امام جمعه تبریز کشته شده. با معرفی کتائب سید الشهدا به پایان یکی دیگه از برنامه‌های ردپای سپاه رسیدیم. همچنان پیشنهاد میکنم اگر قسمت‌های قبلی رو ندیدید حتما به یوتیوب و اینستاگرام شورای گذار سر بزنید تا بیشتر و بهتر دستتون بیاد ما چه مسیری رو از کجا به کجا طی داریم میکنیم. حتما لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. با راه‌های ارتباطی که در اختیارتون میذاریم با ما ترتماس باشید. ما بی‌صبرانه منتظر پیشنهادات و انتقادات شما عزیزان هستیم. ارادتمند. قطعا در فضای اینترنت نه تنها فقط اطلاعات ما میتونه در خطر بیفته، بلکه اموال و دارایی ما هم میتونه به خطر بیفته. در چند برنامه قبل به شیوه هایی که میتونه باعث سرقت اطلاعات بانکی ما بشه اشاره کردم، اما این بار میخوایم به کلاهبرداری های هرمی و پانزی که در فضای دیجیتال و اینترنت هر روز اتفاق میفته بپردازیم. سلام و درود به همه دوستان همیشه همراه. ایمان هستم و با دهمین اپیزود از سری برنامه های سایبگا در خدمت شما عزیزان هستیم. در واقع در این سادگی یکی از پیچیده ترین تهدیدهایی که کاربران در فضای دیجیتال با آن مواجه هستن کلاهبرداری های مالی و به خصوص کلاهبرداری های هرمی و پانزی هست. این دوتا کلمه خیلی ساده احتمالاً همه ما اون رو میشنویم و به صورت کلی میگیم که مشخصه دیگه، کلاهبرداریه. اما قطعاً اکثر ما حداقل یک آشنا داریم که دوچار این کلاهبرداری ها شده و هیچ وقت هم فکرش رو نمیکرد که اینطوری بشه. در واقع کلاهبرداری های هرمی و پانزی دو نوع از رایج ترین و خطرناک ترین شکل های کلاهبرداری های مالی هستند که هر دوتاش با وعده سودهای بلند مدت و نجومی در واقع ره 100 ساله رو میخوان یک روزه طی کنن و سرمایه گذارها رو با تغییرهای جزئی در شکل ظاهری این نوع کلاهبرداری ها در فضای اینترنت و نهایتا در فضای واقعی به دام میندازن.
کلاهبرداری های هرمی عمدتاً بر پایه جذب اعضای جدید و پرداخت ها وابسته به ورود افراد بیشتره. در این سیستم سرمایه هایی که توسط اعضای زیرین هرم به این مجموعه اضافه میشه به اعضای بالای هرم میرسه و شاید یکی از تفاوت های شرکت های هرمی اینه که طراح خیلی اصرار به جذب نیروی جدید داره و به افراد میگه که افراد بیشتری رو جذب کنید، در نتیجه سود بیشتری به شما هم خواهد رسید. در این کلاهبرداری ها به شکل جدید یک جنسی هم ارائه میده، یا این جنس واقعا اصلا وجود نداره، در سبک های قدیمی این جنس اصلا وجود خارجی نداشته، یا اینکه اون جنسی که داره ارائه میشه اون ارزشی که باید داشته باشه رو نداره. به این ترتیب تا جایی که زیر مجموعه جدید بیاد این چرخه ادامه پیدا میکنه و نهایتا در یک جای دیگه عضو جدیدی وجود نداره و همین چرخه برای طلب خودش برعکس میشه. یعنی کسانی که زیر هم هرم هستن میبینن که هیچ سودی نیست، هیچ کسی هم جذب نمیشه، پولی هم نمیرسه، خواستار طلب خودشون میشه و این هرم به شکل برعکس شروع به فرو ریختن میکنه. اما دیگه دیر شده و اون چند نفر بالایی که طراح بودن پول رو به جیب زدن و تمام. کلاهبرداری های پانزی تقریبا شبیه به کلاهبرداری های هرمیه، اما با این تفاوت مشخص که طراح این کلاهبرداری سرمایه هایی رو جذب میکنه و ادعای سود ثابت میکنه و در چند دور، مثلا چند ماه و حتی امکان داره چند سال، از پول خود سرمایه گذارها پول سود رو بهشون میده. یعنی در واقع با پول بازی میکنه، پول اینیکی رو به اونیکی میده، پول اونیکی رو به اینیکی میده و این باعث اعتماد اعضای سرمایه گذار و ناآگاه میشه. در واقع طراح در مرحله به قول خودمون دونه پاشیه و به این ترتیب به جلب اعتماد اعضای خودشون می انجامه و این باعث میشه که خود اعضا برن و سعی کنن اعضای جدیدی رو جذب کنن، معرفی میکنن، میگن من یک سال سود گرفتم، 6 ماه سود گرفتم، همه چی اوکی، اگه دوست داشتی بیا سرمایه گذاری کن. در نتیجه افراد بیشتری به سرمایه گذاری میپردازن و از پول خودشون به خودشون پس میدن، تا جایی که مثل شرکت های هرمی دیگه کسی سرمایه گذاری نمیکنه که این چرخه پول ادامه پیدا کنه و نهایتا گند این کلاهبرداری هم در میاد. طراح این کلاهبرداری چارلز پانزی بوده که با وعده سود 50-100% در مدت کوتاه رو در آمریکا میده و در سال 1920 حدوداً 20 میلیون دلار کلاهبرداری میکنه. از این قبیل کلاهبرداری ها در فضای اینترنت به وفور داره پیدا میشه و هر کدوم میگه نه ما فرق داریم، ما نیستیم، ما هرمی نیستیم، ما پانزی نیستیم. اما روش های مقابله و حفظ امنیت مالی شما و درگیر نشدن در این طرح‌ها خیلی ساده است و در چند مورد میشه اون رو خلاصه کرد. مهمترین روش شناسایی این و کلاهبرداری هاست، حتی اگر طرف خودش منکر بشه. یادتون باشه ما هیچ سرمایه گذاری با سود ثابت نداریم، سرمایه گذاری ریسک داره، یعنی حتی میتونی ضرر کنی. پس سود ثابتی که یک بانک یا سپردن به ما پرداخت میکنه در واقع نرخ تورمه و میشه گفت سودی در کار نیست. یا اگر مثل بانک هایی که در ایران بودن و سود کلان میدادن و دیدید که متاسفانه خیلی از این صندوق ها بسته شدن، اعلام ورشکستگی کردن یا طرف فرار کردن، نهایتا مردم موندن و اون همه پولی که به باد رفت و بانک مرکزی هم هیچ مسئولیتی رو قبول نکرد. پس هر جا سود ثابت و تضمینی به شما پیشنهاد داد، البته بیشتر از نرخ تورم، بلا استثناء بیخیالش بشید. حتما اگر جایی میخواد سرمایه گذاری کنید، تاریخچه و گزارش های مالی اونجا رو بررسی کنید. جایی که کارش مشکل نداشته باشه، سرمایه گذاری که داره میکنه مشکل نداشته باشه، همیشه گزارش های شفاف از فعالیت های اقتصادیش موجوده، هم برای مدیران هم برای کسانی که میخوان در این کار اقتصادی شرکت کنن. مراقب دونه ریختن کلاهبرداران باشید. اینکه فلانی یک سال داره این سود ثابت و کلان رو میگیره دلیل بر این نیست که این کلاهبرداری درسته.
چون که اون امکان داره در مرحله دونه پاشی باشه و نهایتاً بعد از 2 سال، 1 سال و حتی 3 سال یکی هم طولانی تر فرو خواهد ریخت اون کسانی که هیچ پولی نگرفتن و در کف این سرمایه گذاری ها هستن قطعا ضرر خواهند کرد. اما اگر به هر دلیلی ناخواسته وارد این کلاهبرداری ها شدین و متوجه شدین، سریعا سعی کنید ابتدا به هر شکلی که شده پول خودتون یا قسمتش رو پس بگیرید و نهایتا حداقل دوستان و آشنایی خودتون رو مطلع کنید و دیگران هم دوچار این کلاهبرداری نشن. البته در حالت عادی باید اون رو به مراجعی که بررسی میکنن گزارش داد، اما تجربه ثابت کرده در اون مملکت خود مراجع به قول خودشون زی صلاح دستشون توی دزدی هست. ممنون که با ما بودید. این هم پایان برنامه این هفته. شب و روز شما خوش.